Şerif'im. Bu haram hürmettir. Adam hafif hadi ki nazar. Hadi ki peder sütü. شایی که میزنه آخوندو بعدش کی زد آخوندو کی الان تو ایران کی رو بوت کردن کی بوته شجریان هم محلی ما به چی میشد شجریان الان تو هر کی بری میگه شجریان همون هم که مخالفش بودن دیگه میگن شجریان خسرو و آواز ایران خب میگم که خواهر مادر اینا رو سرویس کرد شجریان بعد یکی بهتون میگن فحش ندین من گفتم یک واژه هایی که مال اینا صفت ایناست بگید ایرادی نداره فحش اینه که بگی خواهر و مادرش فلان زنش من فلان اینا فحشه ولی خانم پری بلنده قلعه دست ایشان بود قلعه شهر نو فاحشه خانه رسمی تهران بود همه پشت سر بیم گفتن جاکش حتی یکی میگفت روش هم میگفتن جاکش خانم خب کارشه این فوش نیست اینه بفهمونین به اینا این فوش نیست به آخوند بگی جاکش سیغه میکنه سیغه خونه را انداخته این فوش نیست خر اولاق به اینا گفتن فوش نیست صفت ایناست صفت شجریان هم پس یقشه بگیرین شجریان شجریان میگه همه آخوندا خرن از دم میگه روحانیت جمیعا خرن نه گوش کن دوبارم گوش کن یکم تنز گفت هست نیم خور گفته بچش خب اون رضا شاهان من این رو نمیخواستم بگم استاد اکبر گلپایگانی عزیز من خیلی ازت پوزش میخوام حالشونم خوب نیست ولی دوست دارم گلپا رو من این برنامه نمیشه که برم اسم اکبر گلپایگانی رو نیارم رفیق شاه به افتخار اینی که رفیق شاه بود 43 سال سانسور آزار اذیت نارنجک تو خونش انداختن خواستن بکشنش اعدامش همه اینا رو بعد کردم شنیدین الان باز نمیخواستم میگم چون میترسم خدای نکرده اطرافیانش ناراحت بشن اطرافیانش خودش نمیشه استاد گلپا چکردم خیلی هم مخلصم آقا گلپا خونده همین پاریس برای ما خوند ونکوور من باهاش بودم خوند توی تورنتو خوند من باهاش بودم تو استکهلم خوند بچه ها میتونیم فیلم ها رو در بیارین اگر ما اون روزا به شما گفتیم فیلم برداری نکنید استاد گفتن الان بهتون میگم کنسرت های استاد گلپاره که شما فیلم برداری کردید هر جا میدونم کردین ما اومدیم اونجا گفتم نکنید میتونین پخش کنید من اگر در رابطه با استاد گلپا میگفتم فیلم برداری نکنید نه به خاطر استاد نگفته بود من به خاطر امنیت استاد چون میرفتن ایران میومدن و ترانه هایی رو میخوندن که شاید رفتنشون ایران در خطر بود جانشون اینا من میگفتم که فیلم برداری نکنید ولی میدونم خیلی هم فیلم برداری کردید دارید چون میخوام این رو بخونم از استاد گلپا که بدینید استاد گلپا حنجر طلایی سلطان آواز ایران در جهان تک حد نداره او از قدیم خونده که
در خرابات مغان نور خدا میبینم. من هنوز به دنیا هم نیمده بودم، رفته بودن این روز استاد گلپار مزاحمش شده بودن، گفته بودن تو با این اوستا فروهری شدی، گفته مرد سبی فروهر که مال زمان هخامنشیان و قبلش اینا همه جا هست. بعد نه خرابات مغان، خب اولاقی خرابات مغان بیار بگو بازجو بده، گفت اولاق دیگه یه خرابات مغان هم که ما وقتی خوندم که هنوز اوستا هم به دنیا نیمده بود، به دنیا نیامد بودیم، حالا حافظه چون استاد گلپا اینا 70 خورده سال پیش خونده، من اون موقع به دنیا نیامده بودم. استاد گلپا رو یک دیگه که خیلی قشنگ گلپا خونده، اینو میخوام بهتون بگم که بعض سه روز ما میخوره، میگه از دولت نعلین محراسید، از دولت نعلین محراسید، کین کهن قبای دم در پشت ندارد. نعلین میدونید که پشت نداره، یه آخوندان پشت ندارن. الان که آخوند زنی شروع شده بگیرین بزنین اینا رو، نترسین. عمامه زیر پا توف به ملا، آفریده شده توسط بیگانه ها استعمار. عمامه زیر پا آی توف به ملا. ببینید اینا دیگه مردم هن اینجور میزنن آخونده رو، ما نیستیم. لعنت به پدر و مادر این خمینی، لعنت به گورت، سک برینه تو این روحت خمینی، که ما نمیتونم با این پولا یه شیری بخرم برای بچم. خدا لعنتت کنه هندی زاده، ام به قبر پدر پدر سوخته، گو به قبر پدر خامنه ای، ام به روح هرچی آخونده اللاریجانی گرفته تا رئیسی تا بقیه آخونده. ای سگ به روحت خمینی، ایشالله او قبرت بشه مستراب، مردم بیان برینم تو قبرت. چه علیکی زندگی ما ریختی به هم تو ها. چه زندگی؟ زندگی واسه جوان نداشتی، هر جوانی رو ببینی اومده تو این پاک داره گل میکشه. کار نداریم، کار نداریم، نه سر کار نمیدیم، نه کار نداریم. چه زندگی داریم ما؟ بچه هم شهرید ما رو برو ببینم. بعد ببینین، بعد ببینین چجور خودی آخونده فهمیدن هوا پسه. حالا چه عمامه سیاه چه عمامه سفید، بیشتری سفیدا فهمیدن درن در میرن، دارن فرار میکنن، فهمیدن دارن لباس آخوندیم. آقای دانشمند، اسمش دانشمنده. من اگر یک روزی به نتیجه برسم که این صحبتهایی که رو منبر میکنم اثر ندارد و به درد نمیخورد، به ولای امیر المؤمنین لباسمو میکنم و از این لباس بیرون میام. اینقدر بدبختش کردن که میبوسه منبر میره پی کارش. یا میارو چقدر چیزی خارتو بود میگن؟ حالا دیگه آخوندهای دیگه که گذاشتن و این لباس پشت سر و گروه پا و رفتن، چرا؟ چون میزننشون، کتک میخورن. پس از ظلم‌های فراوان رژیم جمهوری اسلامی و از طرف دیگر شنیده شدن صدای خرد شدن استخوان‌های این رژیم اشغالگری، روزنامه آفتاب قم طی گزارشی نوشت که بنا به شرایطی که پیش آمده است، تنها در چند ماه گذشته صدها نفر از حوزویان در میانه کار از حضور در حوزه انصراف دادند و بسیاری از آنها معمم بودند و پس از ترک حوزه لباس روحانیت را به کل از تن در آوردند. از همه مهمتر میخوام امروز از یه شخصیتی هم سپاسگزاری کنم. خیلی ها باز شما ناآگاهانه، ناآگاهانه همی که دنبال شعار ما آرمانونین بهشون توهین کردیم. حالا همونجا آقای عبدالکریم سروش هم تشریف داشتن، من همونجا یه جمله به این مرد گفتم 42 سال پیش، گفتم استاد شما چرا با اینا؟ تو چرا میخوای با اینا بری؟ گفت من حرف خودم رو خواهم زد، من آدم اینا نیستم. 42 سال پیش، 30 سال پیش
در مسا، من عضو اون مسا هستم، میدل ایست امریکا، من برای سخنرانی که رفته بودم 30 سال کمتر، 20 خورده سال پیش، دکتر سروش هم اونجا تشریف داشتن. اونجا ما با هم 4-5 ساعت صحبت کردیم، دیدم استاد سروش واقعا، گفتم استاد تو که حرفای ما رو تایید میکنی، کتابای ما رو سفارش میکنی، یارو بخونه اینا همه درست، شما خودت چرا حرفا نمیزنی؟ گفت من نمیتونم. گفت من میرم ایران میام. الان که دیگه نمیره ایران نمیاد، ترتیب اینا رو خیلی عالی داره میده. اینا مثل اینه که 2000 تا آخوند از آخوندیش اومدن بیرون. کار سروش اینه. این قدر بدونید دکتر سروشو. این دکتر سروشی کارش قدر بدونید. این مثل آخونده نیست که منبر مبوسه میاد بیرون. این بایی که آخوند نبوده، ولی همونی که مقطعی با رژیم بوده، الان آمده قدرتش و نفوذش در جامعه جهانی به مراتب از 1000 تا شیخ آیت الله بالاتره. وقتی میاد بحث میکنه، صحبت میکنه، اسلام رو نفی کرده، قرآن رو گفته، حرفای محمد همون که ما نوشتیم 40 سال پیش، سعودی به سبک پارسی، رو خرافات فلان فلان یه جور حرف زده. اینا قابل ارزشه. من از سروش مطمئن نیست، برای من نقل میکرد، میگفت که یک بار پای منبر ایشون بودم، نقل میکرد میگفت که اون 313 نفر یاوران امام زمان که وقتی که ایشان ظهور میکنه بیشترشون ایرانی هست. میگفت بعد از منبر پیش این آقا و گفتم که چون این شخص دایره المعارف نویسه، اینی که عرض میکنم، خیلی دنبال سنده، و از ایشون پرسیدم که سند این، خیلی روایت جالبی بود شما گفتید که بیشتر یاران امام زمان از ایران هست. این سندش کجاست؟ گفت یک نگاهی به من کرد، گفت احمد آقا ما دیگه این مقدار اجازه تصرف داریم در امور. صریحا گفت خودم در آوردم، همونجا بالا منبر، این هم از خودم در آوردم. این آقا که امروز جزء فکر سازان در جمهوری اسلامی است، اون و چند نفر دیگه، پناهیان و رحیم‌پور ازغدی و اینا، خرافه پراکنان قوم ما هستند و متاسفانه امروز در صدر قرار گرفتند در جامعه ما، توسط حکومت ما. اگر این حکومت نبود کسی اینها رو به پشت. صحبت زیاده، من از همه دوستانی که اینا رو پخش میکنیم برابر سپاسگزارم. در پایان هم اینو بهتون بگم که برای که با این سیقه بازی اینا مبارزه بکنیم، پیوند زناشویی به سبک آریایی رو که ما از سالها پیش مد کردیم، اینا خیلی خواستن مبارزه کنن، حتی اومدن تو تلویزیون گفتن اینا قبول نیست، اینا چرت پرت، همه قبول هم هست. این اسناد رو شما میتونید ازش استفاده کنید برای عقد دائم دیگه. سیاوش اوستام لازم نیست بیاد یا نه، خصوصا توی ایران. از الان دیگه من آزاد در اختیار همه شما گذاشتم اینو، این دفترچه رو پرینت رنگی میگیرید. برای ازدواج دائم در آیین اوستا ما جدایی نداریم. حالا بعد یه برنامه دیگه صحبت زناشویی یه ماندگار، و شما میرید روی صفحه تلگرام من @avesta7000 اوستا رو با W بنویسید، میرید اونجا تلشارژ میکنید و همه عروسیاتون ازش استفاده میکنید. باید فقط میبرید در ثبت احوال این رو مهر بزنه، فقط مهر میدیم ما عقدمون رو انجام دادیم، مهر. از این هم نترسید، قانونیه، بر اساس قانون خود اصلی جمهوری اسلامی شما سند میبرید، اونو فقط مهر میزنن، لازم نیست آخوند بیاد عقدتون بکنه. یادتون نره این سند الان دیگه من مجانی با PDF در اختیار همه میذارم. اینم هدیه سال 2022 سیاوش اوستا، روز زن بود پریروز، به خاطر پاسداشت همه زنان. یک مصاحبه، من مهمان رنسانس ایرانی بودم 2 ساعت در رابطه با کشته شدن لیلا و علیرضا پهلوی عزیزم، این دو نازنین، صحبت کردم. این رو روی صفحه یوتیوب ما و یا صفحه یوتیوب رنسانس ایرانی برید ببینید، 2 ساعت وقت بذارید، اطلاعاتی هست که تا حالا نشنیدید. پروانه میخوام که دستان گرم و مهربانانه برادر نازنینم آقای دبیرکل امیر شجره رو بفشارم با بوسه و مهر، و همه شما عزیزان که با ما بودید، بدرود و خدا نگهدار. سالنامه 7000 ساله آریایی میترایی در سال 1981 توسط سیاوش اوستا در کتاب از میترا تا محمد به جهان ارائه شد و از سال 1986 تقویم جیبی آن با هزینه شخصی خانواده اوستا در پاریس چاپ و به رایگان در سراسر جهان پخش می شود.
این سالنامه برترین و بهترین سند افتخار ایرانی در سراسر جهان است. امیهن تو بیش از 7000 سال پیشینه تمدن داری. چرا گریز یک تازی از روستایی به روستای دیگر تاریخ تو باشد؟ تازیان می توانند به تاریخ تازش خود و پیامبرشان به تمدنهای دیگر بنازند. اما چرا تاریخ قارت و کپاول و ویرانی میهن و مردم تو روز شمار روزانه تو باشد؟ این سالنامه برترین و بهترین سند افتخار ایرانی در سراسر جهان.